تو اینجا چی کار میکنی؟ چند بار بهت گفتم اینقدر دنبال من نیا، ولی تو نمیفهمی که نمیفهمی. آخه چرا این کارو با من میکنی؟ تو از جون من چی میخوای؟ چرا شدی عذاب زندگی من نمیخوام باهات عروسی کنم. چند دفعه بگم چرا دست از سرم بر نمیداری؟ دروغ میگی. واسه همین نمیفهمم. فقط داری لج میکنی. آره، همه چی رو یادت رفته. وای، کسی نمیتونه با سرنوشت بجنگه. من میتونم بجنگم و میجنگم. اراده کردم با سرنوشت بجنگم و بتونم ببرمش. لطفاً فؤاد، اگه حتی یه ذره هم توی دلت واسم احترام قائلی، اگه حتی یه ذره هم دوستم داری، پس لطفاً فراموشم کن. لطفاً انقدر دنبال من نیا. تو از عشق و عاشقی حرف نزن که اصلا جالب نیست از دهنت بشنوم. از کدوم عشق حرف میزنی ها؟ از کدوم؟ تو عاشقمی، من عاشقتم. بعد تو داستان عشقمون مادرم از کجا اومد؟ چون که اون مادرته فؤاد. خب من نمیخوام از خواستن و نخواستن تو هیچی نمیشه کارن. من مادرم رو ترک کردم فقط به خاطر تو. تنها شدم، چه فرقی کرد؟ چه فرقی کرد؟ ببین چی میگن. من قبول دارم که مادرم بهت ظلم کرد، اومد خونتون به مادر توهین کرد که خیلی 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 بده. اما تو همه اینا تقصیر من چی بود؟ تو تک به سر خانوادتی، چرا متوجه نیستی؟ ترکش اونا خیلی ترکش حواسشون به تو هست. ترکش من نمیخوام تو این کردم. کارو بکنی. همینو نمیخوام. من نمیخوام که تو مادرتو ترک کنی. ده از اول اینو بگو که نمیخوای بشه. چرا از این طرف اون طرف هی بهونه میاری؟ هم وقت خودتو میگیری هم وقت منو. چی کار داری میکنی؟ چرا میکنی ها؟ میخوای کارت راحت شه، فقط میخوای کارت راحت شه. خیلی بزرگی تو، خیلی بزرگی. چی میگن؟ یه چیزی هست میگن، چی میگن؟ قربونی. آره، کلمه خوبیه، کلمه جونداریه. میخوای قربونی بدی؟ اما خانم، من به تو این قربونیو نمیدم. عروسی شما فقط با منه، نه با هیچ کس دیگه. پس قبول نمی‌کنی؟ نمیکنم. باشه پس. خیلی خوب. چی کار میکنی؟ اینو ببین. کار आवाज है ना खुल सके वो राज है